ساعت 12 شب 29 اسفند. اینجا خونه من و دخترم سوفیاس که پدرش دزدیدتش. ببینین مادر را، ببینین برای بچم سفره 7 سین چیدم، کلی براش خرید کردم. من یک تا ناصرم، همین الان از کلانتری اومدم، 2 ساله که جدا شدم، 10 سال کتک خوردم، حرف نزدم، گفتم قانون قانون، الان تعطیلیه، به من میگن بچه تو برده سب کن. مادر و همه به من قول دادن، میگن پدرش ولایت داره، من یه مادرم، بچم رو بردن، 1000 تا قوت و قاری به هم دادن، حرف نزدم، به خاطر بچم گفتم آبروش نره، به خاطر اینکه بلد نبودم. به من میگم برو شکایت کن، وایسا دادگاه باز شه، بچم رو بردن، باباش برد، قرار بود بیاردش نیاورد، هیچ جا نیست، بچم نمیدونم، دختر من سوفیای من فقط 7 سالشه، حتی بهم نمیگم کجاست. سوفیا شبا روشو میزنه کنار، زرما میخوره بچم، هیچگی نیست به درد من برسه، هیچگی نیست، فقط روز مادر میگیرین، من مادرم، به من میگن بچه جنیز، اون پدر ولایت داره، عجب آورده، قاضی رای داد شده 267 ملنجک، الان میگن نیست، معذب کنی دادگاه باشه، کدوم مادری میتونه زب کنه، مگه مبل خونم رو بردن، آباره برد، قرار بود بیاردش نیاورد، هیچ جنگلم رو بردن، چرا هیچگی تو این کشور نیست به یه مادر بدبخت، ازم فرقی نمی کنه، تو این مملکت انگار عقدی زنی فرقی نمی کنه، کی جلوی چشت بچت رو میبرن، همه مردا بایستدن، گفتن 1000 تا به من قول دادن، ولی من الان یه مادر دنام که بچهش رو دزدیدن، دختر من فقط 7 سالشه، دارو خدا کمکم کنین. هنوز لحظاتی با آغاز سال 1403 مانده بود که انتشار ویدئوی یکتا ناصر پای سفره 7 سین و زجه‌هایش خبرساز شد. این بازیگر سرشناس در یک ویدئو از اختلافات خانوادگی با همسر سابقش یعنی منوچهر هادی صحبت کرد. ماجرا از آنجا شروع شد که یکتا ناصر، بازیگر 45 ساله سینما، با صدا و ظاهری آشفته فیلمی از خودش منتشر کرد و در آن توضیح داد همسر سابقش منوچهر هادی فرزندش را دزدیده و او هم به کلانتری رفته و قصد شکایت داشته و البته به موضوع کتک خوردن و خشونت خانگی هم اشاره کرده. شب سال نو خبر مثل توپ ترکید. بازتاب ویدئو یکتا ناصر چنان پرحاشیه شد که خبرگزاری قوه قضاییه هم واکنش نشان داد.
خبرگزاری میزان در این خصوص کسب اطلاع کرد. آنطور که یکتا ناصر روایت می کند، مطابق توافق صورت گرفته، روز سه‌شنبه خانم ناصر دخترش را به منوچهر هادی تحویل داده و قرار بوده است روز چهارشنبه همسر سابق خانم ناصر دختر را به او تحویل دهد که این موضوع رخ نمی دهد. این گزارش حاکی است که خانم ناصر با حضور در کلانتری 123 نیاوران شکایت خود را ثبت کرده است. در حال حاضر موضوع عنوان شده فقدان یا آدم ربایی نیست و آنطور که خانم یکتا ناصر اعلام کرده حضانت با او بوده و حسب دستور موقت دادگاه خانواده پدر حق ملاقات هفته یک ساعت را در کلانتری داشته است. با توجه به سن دختر که 7 سال و 3 ماه است و ادعای خانم ناصر مبنی بر عکس دستور موقت از دادگاه در این خصوص در صورت صحت ادعای خانم ناصر به شکایت خانم ناصر در خصوص عدم تحویل طفل سپرده شده در موعد و مکان مقرر برابر مقررات رسیدگی می شود. بر اساس این گزارش خانم بازیگر در رابطه با ادعای اخیر خود تا کنون مراجعه به دادگستری نداشته است و صرفاً شکایت خود را در کلانتری ثبت کرده است و پرونده در حال پیگیری است. واکنش‌ها در شبکه‌های اجتماعی طبق معمول مسیر متفاوتی گرفت. با همان جمله تکراری قضاوت نکنید، قضاوت‌ها آغاز شد. این قضاوت‌ها از یک سو قوانین کشور درباره زنان در حوزه حق طلاق، حضانت فرزند، حق کار و خروج از کشور و غیره که علاوه بر اینکه یکتا ناصر حضانت دخترش را بر عهده دارد، مورد انتقاد قرار دادند. و اما واکنش عجیب خواهر منوچهر هادی نسبت به حرف‌های یکتا ناصر. سلام یکتا جون، چرا چنین حرفی میزنی؟ همسرتون همه جور ساپورتتون میکنه. درسته جدا شدین ولی خدایی براتون کم نمیذاره. ایشون با یک ساک لباس از منزلشون که به نام شما ثبت کرده بود رفت و همه داراییشو برای رفاه شما و سوفیا گذاشت. ضمناً شما بدون اطلاع ایشون رفتین و طلاق گرفتین چون حق طلاق داشتین. بعد از یک هفته مادرتون به مادر شوهرتون زنگ میزنن و میگن بیا پسرتون رو از خونه دخترم ببرین. واقعا اشتباه کردی عزیزم. همه زن و شوهرها اختلاف دارن و این دلیل بر جدایی نمیشه. شما عاشق همدیگه بودین. آخه چرا باید اینجوری میشد؟ حداقل به خاطر دخترتون نباید چنین تصمیمی میگرفتین. ضمناً آقای هادی هیچ وقت چنین کاری نمیکنه. چرا میگین دخترم رو دزدیده؟ چرا این لفظ رو به کار میبرید؟ خواهش میکنم که این پستتون رو حذف کنید. نه در شأن شما و نه ایشونه. امیدوارم در سال جدید اتفاقات خوبی براتون بیفته. آمین. داوود هادی، برادر منوچهر هادی نیز ساعتی پیش با انتشار متنی بلند در اینستاگرام خود خطاب به یکتا ناصر نوشت بدون شک شما هم تصدیق می کنید که والدین قهرمانهای بیبدیل فرزندان خیشند و هیچ مادر متعهدی با تخریب غیر منصفانه و ناشیانه چهره همسر خیش زمینه فروپاشی باورها و رویاهای کودک دلبندش را فراهم نمی کند که این خود جنایتی نابخشودنی است. داوود هادی از یکتا ناصر گلایه می کند که در شرایطی که از حالت طبیعی خارج بودید اقدام به تهیه و نشر آن کلیپ کذایی کردید. منوچهر هادی هم نوشت یکتا مادر بچه منه و من با دستور مستقیم دادگاه با هماهنگی و توافق بچه را از دستان خود مادر تحویل گرفتم. با تبریک سال نو به مدت 4 روز از 4 روز تا آخر تعطیلات هم بچه پیش مادرشه. اگر قرار آنچه شما میگید باشم و یک طرف قضاوت شم اشکال نداره. کامنت من با شجاعت بازه. خیلی چیزها هست که نمیشه گفت به خاطر دخترم، به خاطر آبروی مادر دخترم. شما قضاوت کنید، هرچی دوست دارید بنویسید و من هیچ گله‌ای ندارم. کل این اتفاق اینه، 4 روز بچه پیش منه چون من از 5 سر کارم و مادر خونه است.
همین به خدا، چیز دیگری نیست. اگه این اسمش دزدیه، من کثیف عالم. اگر ایشان به دلیل ناخوش احوالی و برخورد احساسی این ویدیو رو گذاشتن، خودشون مقصرن و حتما در دادگاه اعاده حیثیت میشه و باید پاسخ بدن و باید در همین صفحه شخصی ایشان عذرخواهی کنند بابت تمام دروغ‌ها و تشویش اذهان علیه بنده. ایشان باید پاسخگو باشند. البته همین پست هم با واکنش یکتا ناصر همراه شد و او مدعی شد که همه ی حرف‌های گفته شده از سوی منوچهر هادی دروغ است. اینکه دعوای این دو چهره در شبکه‌های اجتماعی تا که ادامه پیدا خواهد کرد مشخص نیست، اما چیزی که مشخص است به این موضوع برمی‌گردد که هیچ کس نمی‌تواند قضاوت درستی داشته باشد. یکتا ناظر با انتشار این پست نوشت: جناب شهریاری و همکاران محترم ایشان در دادسرای جنایی مرحمت فرمودند بعد از کلی نصیحت و خط و نشان برای من و آموزش غریزه و مسئولیت مادری به من مادر و قول صریح گرفتن از من که نه خودم و نه وکیلم دهان باز نکنیم تا مبادا ذات ملوکانه عالی جناب هادی مکدر شود و بر سر لج بیفتند و دخترم را نشانم ندهند و اینکه بهتر است جگرگوشم را به مادر دیگری بسپارند. چندین عکس مخفیانه از ما گرفتند و منتشر کردند تا ما خطاکاران و گناهکاران از عزل محکوم و بر سر جای خود بنشینیم و قلب و روح و جسم سراپا سلاخی شده خود را با ذوقی وصف ناپذیر یا به دیار باقی ببریم و یا به دیار غربت. بعد از پست یکتا ناصر در اینستاگرامش، منوچهر هادی هم با انتشار همان پست در اینستاگرامش نوشت: جناب محمد شهریاری، سرپرست دادسرای جنایی تهران، من طبق قرار با دادگاه خانواده دخترم را از مادرش تحویل گرفتم تا 4 فروردین و بعد طبق قولی که به شما دادم سر ساعت خدمت رسیدم و آنچه با احترام فرمودید را انجام دادم. خود پدر و وکیل خانم ناصر شاهد هستند که چقدر جلسه با مدیریت شما صمیمی و محترم برگزار شد. من خدمت شما عرض کردم این خانم طبق رفتارهای سابقش که بارها و بارها دخترم را ماه به ماه و حتی آخرین بار 70 روز به من تحویل ندادند و تلفن دخترم را هم خاموش کردند و از دیدار دخترم در مدرسه هم قصد داشتن جلوگیری کنند و حتی 1 هفته دخترم را به مدرسه نبردند که من و خانواده‌ام او را نبینیم. همه اینها را سکوت کردم و رسانه‌ای نکردم. امروز به شما گفتم ایشان دخترم را ببرند، مجدد تلفن او را خاموش می‌کنند و ارتباط را قطع می‌کنند. گفتم ایشان دوباره پست می‌گذارند و دوباره وارد حاشیه می‌شوند. شما تمام مدت دلسوزانه از ایشان دفاع کردید و گفتید هادی جان مادره. گفتم چشم، خدا را شکر جناب قاضی دیدید که چگونه جواب محبت‌ها و حمایت‌هایتان را داد. خواهر ایشان ساعتی نیست که به قانون و من و خانواده‌ام توهین نکند. ظاهراً کمپینی با مضمون صدای یکتا باشین هم تشکیل دادند. او سالهاست دنبال پناهندگی است. حال با توم قرار دادن کودک من می‌خواهد شمایل مدافع حقوق زنان را به خود بگیرد تا مفت و مجانی اسباب مهاجرتش را فراهم کند. لطفاً جلوی این همه تشویش و بی‌آبرویی را بگیرید. دیگر چه اتفاقی باید بیفتد که یک نفر با سوء استفاده از اسم مادر این چنین پرده دری نکند؟ دروغ‌های پی در پی، تهمت‌های مکرر، 1 ساعت تمام فحاشی و حمله مسلحانه با نیت قبلی به خانه مادر 82 ساله من، اتهام دزدی دخترم به من، هزانت بچه طبق قانون و امضا و اثر انگشت خانم ناصر در طلاقنامه از 7 سالگی یعنی 22 آذر 1402 با منه و من هنوز موفق نشدم او را از ایشان بگیرم. چه حقی از این مادر گرفته شده؟ چه کار که نکردند؟ الان که طفل معصومم را تحویلتان دادم، پس نگرفتید. تحویلتان دادم. با احترام، بس کنید. تو را به آنچه میپرستید بس کنید. همچنان بانو یکتا ناصر، که جز توهین، دروغ، مظلوم نمایی از شما چیزی ندیدم، به خاطر صوفیا بس کن.
مگر جناب شهریاری نگفتند خودتون پستای قبلی رو پاک کنید، خواهرتان پستای محرک خود را پاک کند و قرار شد همانجا عکس بگیرند و خودشان از طرف دادسرا رسانه‌ای کنند که همه چیز تمام شده است. چرا به دروغ میگویی مخفیانه؟ خدا را شکر خیلی چیزها به قاضی دادگاه و هیئت همراه ایشان ثابت شد. انشاءالله زمان چیزهای دیگر را هم ثابت می‌کند. ساعتی پیش یکتا ناصر با انتشار استوری از خودش و دخترش نوشت: خوشبوترین عطر جهان برای التیام قلب یک مادر بوی فرزندش است. سال من و صوفیا امروز تحویل شد، هرچند که راه ما ادامه دارد. ممنون که تا اینجای ویدیو رو تماشا کردید. خوشحال میشم نظراتتون رو راجع به این ویدیو بدونم. و اینو بدونید که زدن دکمه سابسکرایب وقتی از شما نمیگیره، ولی کلی انرژی و عشق بهم میده برای ادامه دادن. یک دنیا ممنونم از حمایتاتون.